یو چطور رفاقم، امیدوارم حالت خوب و عالی باشه. امروز اومدیم بازی چی؟ پینیکیو. آره البته فارسیش میشه پینیکیو. امیدوارم این بازی مثل بقیه بازی و دروغ نگو، دروغ خوب نیست. چشم، منم به حرف شما رو گوش کنم، دروغ نمیگم. نه آقا بالاخره لایز آف پی. میدونستین چقدر من خواستم این بازی رو بازیش کنم؟ جواد خیابانی باشه. Geppetto's puppet. We need your help. ممنون میشم بدوی اگه میشه. I see they got اه too many سوفیا children. ستاش که خوبه، حالا امیدوارم قیافش هم خوب باشه و این فکر کنم همون به اصطلاح میلیونای خودمونه توی الدرینگ ها. آره اوکی، الان باید سلاح انتخاب کنم. اینو که اصلا ولش کنم، این سلاح هست که خیلی میری تو هم سیخ سیخ میکنی. قدرت هم که نمیدونم، همین انتخاب میکنی. الان میتونم بودم. پلیس های ایران، خدای سیسش میشه پلیس های ایران. نگاه کن شکل همه چیز سیکتیر کن. آقا کار ندارم، خدای خیلی شبیه پلیس های ایران. مثلا نگاه کن اصلا شکل هم و همه چیزش دقیقا مثل همونه. چه درهای بالی. برقم گره ها کم این بعد تو بیامار برق بگیر والا خدا. توفنگ الان مثلا بلاد بونی، مثلا شاخی. تو چی بابا؟ تو الان چی؟ نگاه هیچ گوی نمیتونی بخواد جلو من سیکتیر کن. نه تو نزن. آرام باش ایوان. بیا جلو. بیا اصلا دشواری نداریم سر انیمه این بازی. آقا نکته که این بازی داره این عروسک زیادی خوشگله ها، اصلا عجیبه. منم شکل دارم این بازی زیادی حسنه، برای همین بازیش نمیکردم. بازی بعد اصول اصالت سختی الدرینگ دی ال سی خلاصه که بخاطر همین بازیش نمیکردم. سیکتیر. آها پری. یکی بمیر یس. fuck you your mother bitch. کارت سنترال استیشن پیتزا. با ناموسن شوخی نکن. این چیه هر کیو با 3 ضربه میفرستی میره؟ یکم چالش الدرینگ فشار، همه با 3 تا ضربه میرن خونهشون. بیا یعنی کسخل ها نگاه. میای پشتشون 1 2 3 تمام شد. اصلا راحت دشواری نداریم توی گیم. نیو برو نیو سیکتیر کن بابا. آقا یک نکته مثبتی تو این گیم پیدا کردم اینه که وقتی سولات میرسه به یک حدی آبی میشه اون بالا که میتونی لول اپ کنی. آقا حریف تمرینی پیدا کردم. نزن دیوس دیگه، من فقط اینجا باید بزنم. دیوس. اوکی اینجا باس فایته. تا جای یادم میاد زیادی آسون بودش این باس فایته، اصلا ایزی بود. گو خوردم ناموسم. ندارم بزن. این ندارم هیل بده. ندارم برو آقا نه. پری چه پری؟ هیل گرفتم سو من دارم جو خالیشو میدم دیگه. فیزیک ایزی و فیزی دو. مردم نه هنوز نمردم. یکی هم فقط یکی بزنی تمام. آها خوبی که داره اینه که سولا میفته بیرون، 1 سال لازم نیست برم داخل با باس فایت دیوس فایت بدم. بیا اینجا دیگه کار تمومه. رفت فیز دو. سرش هم میکنه این بازی کن. بله چه گوی داری الان میخوری دقیقا به من نمیشه بگی. پری بیدم گو خوردم ناموسن گو خوردم. بدم کن برو. اوکی زدم شاه. نه اوکیس بمیر دیگه بچ. تموم شدی. هیچکی نمیتونه با من در بیفته. به من میگن بتمنی. یک نکته باید بهت بگم، نگهبان تو راه نگهبان گوشو خورده.
برای همین باید دروغ بگیم. آقا پس ما نتیجه میگیریم دروغ گفتن خوبه، اگر نه نمیمدن بازی رو تاکید کنن که ما دروغ بگیم. همیشه دروغ بگید لازم میشه. اوه من کیم؟ من بتمنم. بابا نگاه کن، عظمت، شکوه، زیبایی. بابا این یه بازی 10/10 پرفکت. من الان فن این بازی هم حرفای قبلم راجع این بازی پس میگیرم اصلا. بیا نگاه، کل شهر دنبال من بوده. الان لباسم عوض کردم و یک عوض خوش تیپم. الان از قبل قوی ترم، همه رو میزنم. فشار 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 فشار. خدای حس که بهم میده دوست دارم. خیلی شبیه بلادبورن رو پیسیه، حال میده بازی کردنش. اوی داری چی کار میکنی؟ کسی اونجا نیست. در نظر کشتم تا راحت بشی. اوه ازبک مجاز نیست. آره کجا برم؟ آقا اینجا نوره، هر جا که نور هست همون سمت میریم. تجربه چندین ساله من در بازی های دارک سولز، الدن رینگ، سکیرو، پارگی کامل. آره اوه آرامش تو مردی. فکر خوبی تو سرم نمیگذره. از جا که تو برو نه ایسان، برو از پشت میام، از پشت. یکی هم همیشه جنگیدن راه چاره نیستی. دفعه فرار میکنیم، فرار از پشتش میریم. کور خوندی عوضی. خیلی آروم و بی سر صدا کسی باشه متوجهمون نشه. از پشت ریدم. اینو میزنیم. فرار عزیزم. توفنگ بلادبورن که نیست. من اصلا فشار نمیخورم، نمیبینی دارم میرخصم. از این چرخ دنده ها حواستون باشین که اون چرخ دنده رو نکنه یه جزیتون ها. نگاه کن. نگاه اینطور باید جاخالی بدین تا بتون بزنینش. با مگه دارک سولز اینطور میکنی؟ ایزی تموم شد رفت. مگه بتمنه او توی از بالا میپری؟ بتمن منم. از این چرخی ها کی بود آجور پر کرد؟ مگه لوری؟ لورا هم اینقدر دلیل نیستن. نگاه از بالا میزنه. آجوره چیه این پرت میکنه؟ داشتی فقط بیا اون بالا. الان میام بالا سراغت. و هم رسیدیم باز. بازم زدی. بمیر. تموم شدی رفت. این آیتمه یکی دیگه. دو تا لور یک جا. نمیرم. آخیش فکرم مردم یه لحظه. دست فروش مترو. حالا چی میفروشی عزیزم؟ یه سلاح. حالا میخرمش، اشکال نداره. چرا حس میکنم انداخته بهم بدجورا. این یارو نگاه فکر ما نفهمیم نمیبینیمش. بذار یه لحظه دارم میایم. اول این یارو میزنم. آروم یواش. بیا بالا برو پایین. ایکی کسپر شد. ایچی نور داره. آروم بریم احتیاط کنیم. ایچی بود ترکی. چون وان شات شد اون یارو. فکر کنم یکم قوی تر از بقیه. آقا اینا چیه؟ نتیجه اخلاقی هر چیزی رو دست نکنید. ببین یا من تو رو میزنم یا تو منو میزنی. این چیز دیگه وجود نداره. یه جور یکی دو سم ستم. همین ایزی داشتو. گوی نمیتونی نگاش کن. نمیرم پری رو داشتی ناموزم. یه پریه. اینو ریدم. این هم خره است.
خره میدونم چقدر سعیش من فشار بخورم. بیا از الان داره جیب داد کنه رو مخ خدایی دارم خوب میزنم میشه بور اول نمیرم از خودم تعریف کردم دیدم. اینو تست کنم ببینم چیه. بگیر عجب چیز بگیر. آقا استراتژیمون اینه فقط میری پشتش اینطوری میزنیمش همش همین حرکت رو میزنیم بیا آخرش زدمش تمام. آه مجه سگه یکم دیگه فقط اینجا چو خالی دار بیا قبل نمیرم. ریسک نکنیم یس نور دمیج بنازم. خب آقا این از بابامون تا ویدیو بعد خداحافظ من رفتم.